سلام. اگر از آینده‌ای که ماشین زمان اختراع شده دارین این ویدیو رو می‌بینین، لطفاً بیاین به محل ضبط این ویدیو و به من اطلاع بدین. لوکیشن، آیدی تلگرام و زمان ضبط در قسمت توضیحات هست. اصلا سفر در زمان از نظر علمی ممکنه؟ بیاین بررسیش کنیم. با من همراه باشین. خب اول اینکه باید بدونید همین الان هم یه راهی وجود داره برای سفر در زمان و در دسترس عموم هم قرار داره. اونم به این شکله: ما همین الان داریم زندگی میکنیم دیگه، پس داریم توی زمان سفر میکنیم و همیشه هم رو به جلو میریم. میدونستی اصلا با مزه نیستی؟ جدی؟ برو بینیم بابا. ولی جدا از شوخی چند راه تضمینی وجود داره برای سفر در زمان. راه اول اینه که اگه خونه‌ای دارید که چند طبقه است، برید به طبقه پایین زمین، طبقه که به زمین نزدیکتره و یا حتی زیر زمین. برای کسایی که طبقه بالا هستن زمان برای شما نسبت به اونا کند میگذره و در حد مثلا اگه چند ساعت اونجا ببینید در حد چند میکروثانیه برای شما کمتر گذشته نسبت به کسایی که بالای خونه قرار دارن. حالا چرا؟ چون جاذبه علاوه بر فضا روی زمان هم تاثیر میذاره و باعث خمیدگی و در نتیجه کند گذشتن اون میشه و هرچی پایین تر هم میریم جاذبه بیشتره و در نتیجه زمان کندتر میگذره. به غیر از این میتونیم بدوین. مثلا اگه الان برید و تا سر کوچه‌تون بدوین رو برگردین، در حد چند میکروثانیه نسبت به کسی که ثابت وایساده توی این چند ثانیه زمان برای شما کندتر گذشته. اینم از ویژگی‌های نسبیت خاصه. البته دقت کنید که همه این کارا فقط در حد چند میکروثانیه روی گذر زمان اثر میذاره. اونم نسبت به کسی که مثلا طبقه بالای خونه قرار داره یا ثابت نسبت به کسی که داره میدوه. حالا اگه بخوایم فاصله بیشتری ایجاد کنیم بین این زمانهای نسبی، باید سرعت و جاذبه رو بیشتر کنیم. راه اول اینه که بریم به جو زمین. اگه میخوایم آینده رو ببینیم، با سرعت نور چند ساعت دور زمین بچرخیم، حالا سرعت نزدیک به نور. بعدش بیایم به زمین که در این صورت میبینیم که 70-80 سال در زمان سفر کردیم و رفتیم جلو. یا میتونیم یه سیاهچاله پیدا کنیم، بریم توی یه مدارش که به داخلش نریم، چند ساعت دور این مدار بچرخیم، بعدش حالا یه جوری که داخل سیاهچالگی نیفتیم از اونجا بیایم بیرون. باز در این صورت یه 70-80 سالی در زمان سفر کردیم، مثل فیلم اینترستلا. به غیر از این یه راه دیگه هم هست که میتونیم باهاش گذشته رو فقط ببینید. باید با سرعت نور به زمانی که میخواید ببینید. مثلا اگه میخواید 50 سال پیش رو ببینید، بعد با سرعت نور به 50 سال برید، بعد با یه تلسکوپ خیلی قوی به سمت زمین نگاه کنید و نورهایی که از سمت زمین ساطع شده رو در اون صورت میتونید ببینید. فقط باید تلسکوپتون خیلی قدرتمند باشه که بشه جزئیات به اون خوبی رو دید. در واقع این اتفاق همین الان هم میفته. ما همونطور که احتمالاً میدونید داریم گذشته کیهان رو میبینیم. در واقع نور اون اجرامی که الان ما میبینیم خیلی وقت پیش به ما رسیده. همین خورشید خودمون 8 دقیقه طول میکشه نورش به ما برسه. شاید بگین دیگه این فیزیکدانا دیگه به خودشون زحمت ندادن که ببینن راه دیگه هم هست برای سفر در زمان یا نه. باید بگم که بله، یه چند تا راه پیشنهاد دادن، ولی خب بیشتر تخیلیه. برای مثال باید با سرعت خیلی زیاد حرکت کنید. گفتیم که هر چیز سرعت به سرعت نور نزدیکتر میشه زمان کندتر میگذره. اگه به سرعت نور برسه سرعت حرکتمون، زمان متوقف میشه و اگه از سرعت نور عبور بکنیم زمان برای ما برعکس میگذره. خب این اتفاق برای مواد معمولی غیر ممکنه، چون مواد معمولی نمیتونن با سرعت نور حرکت کنن. برای مواد غیر معمولی چی؟ فقط روی کاغذ. در واقع دانشمندان اومدن با ضرب یه عدد موهومی در جرم معمولی یه جرم موهومی ساختن. این مواد که تاکیون هم نامیده میشن فقط میتونن با سرعتی بیشتر از سرعت نور حرکت کنن و زمان همیشه برای اونا معکوس میگذره. این مواد فعلا فقط در حد تئوری ان و اصلا احتمال وجودشون هم صفر. روش فرضی بعدی هم اینه که بیایم یه کرمچاله درست کنیم، یه سرشو ثابت نگه داریم، سر دیگه‌شو با سرعت خیلی زیاد بچرخونیم. برای اون سر دیگه زمان یه جوری دیگه میگذره و اگه داخل این کرمچاله بریم در واقع یه مقدار به گذشته سفر کردیم. این هم زیاد امیدوار کننده نیست، چون خود کرمچاله ها هنوز اصلا وجودشون یه فرضیه است. روش بعدی که توسط فرانک تیپلر ارائه شد اینه که بیایم یه
استوانه با طول بی‌نهایت با چگالی بالا داشته باشیم، بعد اون رو با سرعت چند میلیارد دور بر ثانیه بچرخونیم که در این صورت پالس های زمانی به وجود میان که میشه از اونها برای سفر در زمان استفاده کرد. این زیاد امیدوار کننده نیست، چون اولا طول اون استوانه واقعا باید بی‌نهایت باشه، یعنی خیلی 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 بلندم دیگه جواب نمیده، باید بی‌نهایت باشه و سرعتش هم باید زیاد باشه. دانشمندان یه راه دیگه هم پیشنهاد دادن، اونم به این شکله که اگه یه جهان داشته باشیم و اونو با سرعت خیلی زیاد حرکت بدیم، این پالس های زمانی بازم ایجاد میشه و میشه از اون برای سفر در زمان استفاده کرد. این راه هم زیاد امیدوار کننده نیست، چون جهان لازم داریم دیگه، برای یه جهان خلق کنیم. دانشمندا وقتی بیکار میشن میان یه چیز بگن که فقط سر سرمایه‌گذارا رو شیره بمالن و یه مقدار پول بیشتر بگیرن. و در آخر بیاین در مورد عواقب سفر در زمان صحبت کنیم. فرض میکنیم که ما یه ماشین زمان ساختیم و میتونیم با اون به گذشته سفر کنیم. ما به گذشته سفر میکنیم و مثلا بر حسب شانس روی مادر بزرگمون فرود میایم و اونو میکشیم. در این صورت ما دیگه مادر بزرگی نداریم، پس دیگه پدر یا مادری هم نداریم و دیگه ما هم وجود نداریم. پس ما به گذشته سفر نمیکنیم و مادر بزرگمون هرگز نمیمیره و اون هنوز زنده است. پس اگه اون زنده باشه ما هم هستیم، پس میایم به گذشته و همینطوری داخل این چرخه گیر میکنیم. یه راه خوبه برای فرار از درس خوندن. توی چرخه گیر میفتی، هی به وجود میای و از بین میری. و یه سوالی هم همین وسط به وجود میاد، خب اگه مثلا ما برای یه هدف خاصی رفته باشیم گذشته و اصلا اون هدف باز شده باشه که رفتیم گذشته، به اون هدف دست نزنیم چی؟ برای مثال یه سری جزئیات دیگر رو تغییر بدیم، در این صورت باز توی همون پارادوکس گیر میافتیم. اینو دیگه شما جواب بدین. تا ویدیو بعد